Ermenistan'da da İran'a safir elan kardeşi ki چالش از ایران جدا آورد. ایران در قرارداد گلستان ده یولخدو نومی تالیش اینترنشنال تیوی حرمتین تماشا کن درود بشامد دعوت کردم به امروژنه کردخبون باخشی گوش بدنم تهران ده باکو سفارت اوجبه جاگوکی زندن ناکو باکو حاکمون اشته تهران ده سفارتی کو بشوید اما توجدن بشتا سفارت اوگاردن ارمنستان ده ایران سفیر اعلان کردشه که ایران جنوبی قفقاز ده جانگی ناویگته و هر جور جهت بکارده تولش سرزمینی دلده بیشون محو بدن ده تولش اکولوژی اکتیویسون و تاسوس بکو حکومت 2020 مینسوری کو 100 هکتار لانکونی هفتهانی دون بریشه عزیزا تماشا کن دمه کمکتی کرده یو چما یوتیوب کانال ده سابسکرایب ببنن ایجان شو بمون که شما کامنتون یا نظریون به منو ببغندن چما امروژنه برنامه دمینه باخش ترکمنچای مقابله بارده جاگوکی زندن میلادی 1828 مینسوری فورال مانگی 20 مینه روشده ایرانیان روسیه جانگی نتیجه ده قاجار دورده ترکمنچای مقابله امضابه آن مقابله امضا کرده و ایرانی طرفی کو فتحعلی شاه قاجار میرزا عبدالحسن خان شیرازی ایان علایار خان آصف الدوله ایان روسیه امپریا طرفی کو ایوان پاسکوویچ حوزابین ده آن مقابله اساس یروان نخچیوان ایان تولشی کالی باخشون ایرانی کو جو بین ایان به روسیه سرزمینه علاوه بین به بالداداش غنبروف مینسک یونیورسیتی تاریخ پروفسور پارسومندوه کی ترکمنچای مقابله حقیقت در چک نبه چای جوابی مستمون ولی ای از 8 سا 29 سوری فورال مانگی 11 گریباید و وی کشتدن تهرونه ده آن حادثه ایرونه ده چوکین زنایده می اوروسیت دادن چوکین زنایده ام با چیچی اومده بکار دادن دمالی نیکولای ایمینجی چه اوروسی چار امپراتور پیادش نیوشان داوه بکه بچه گران ایرونی کو و سوکه دمالی اوزرخواهاتی پیگاته ده ایرونی پودشو پیگاته ده و اوروس ده ببینن روزی بده چی میکوبا کانو دمالی اما همیان باید بودامون که اوروسی با چه ایرونی آراده اساس ان کانفلیکت اساس ام سرشت ستی ماز چه گاجارون دورده گاجارون که نه با پیش حالا به درجه ده سرشت سزا سیاست برده بانی از ایلانچه گاجارون حقیقه گله فاکت بودم با حقیقه فاکتون وین گاجارون حاکمیت ده بای دمالی اون آن حیثه آذربایجانی آن حیثه طولش بشه ده و اوروسی ترکیب اون شدن اوروسی حربی سیستمی ده حتی کون کرده افیسرین بده گنرالین بده پالکوونیکین بده میکردن نشون دیده که با حکومتی اودوز میش بابی اشتا زمینی بده توشد حالا مین به چک بکنو باشی همینه حکومتی حربی سیستمی ده غنلوغ بکای اشتا عمری صرف بکای ایرونی تاریخ ده هیچ بانی ایرون یولا حکومت با ایرون همیشه یولا ایمپریایی با حالا ده چه قدیمی کو کیری دوری کو هاخامانشی دوری کو چه میدیا دوری کو
ancak İranca Qacarın dövrədə ən qədiyyəli hökumət bu. Yəqin ki, gələcəkdə sorun tarixi prosesin dəvə vardın ki, Qacarın səhvün iştəvara bəqatın tarixdə iştəvara bəqatın deməli çavun اقوال کی جاگنا اوما امون اشتا رو پیدا بکن کوتو جاگنای بابا بوده جا ترکمنچای سوی مقاوله مقاوله حقیقتا ایرانی رو ان یولا ان چتینه مقاوله جا ایرانی تاریخه ده چه کوام با کانو قاجارون ایکران تکرار کردم قاجارون دورده مز ماینه آسیاده بوتون اصلا یعنی قرغزستان ازبکستان تاجیکستان کازاخستانی اراضی اصلا یعنی ترکمنستانی اراضی باودکی بوره یولا خراسان بیموته اوین همه بشین به اروسی ترکیب گافکازن زاگافکازی هم بشه دوبا امروژنه روش و اروسی ترکیب و مینتاریم بشما مستمون بالداداش غمروی سخانون چه ترکمنچای مقابله بارده و تشکر کردمون که دمه همراه بدن ایدومده به ایرانی تاریخی گله تحلیلکه پارسمون دوی که چه ترکمنچای مقابله که بپش طولشون بشتر اینه وطن اگارده یو چون جهد کرده شونه دعوت کردمون تماشا بکنن میسم فریدی چه ایرانی تاریخی تحلیلکون که بیلخدان مومینه سلام وام شما خدمت عوامل محترم تالش اینترنشنال و بینندگان محترم شما خدمت منیم و برای پاسخ به اون سوال که تالش بعد از عهدنامه ترکمنچای چه تلاشایی کردش نگه دوباره به ایران آگردن اول باید آگردم عقب‌تر و این مقداری مختصری خیلی کوتاه درباره دوتا جنگی که ایرانیون انجام دادن با روسیه درباره چه صحبت بگن. جنگ اول که به شکست ایران منتهی به و در واقع در سال 1813 میلادی عهدنامه گلستان امضا و بین طرفین و اون که ایرانی بخش‌هایی از سرزمین‌های شنشینی در قفقاز از دست و از جمله تالش شمالی. در واقع بعد از انعقاد قرارداد گلستان به نوعی تالش شمالی از دست شد و میرحسن خان تالش حکمران خانات تالش اولین کسی حساب آگرده به سمت ایران و در واقع تغییر سیاست توشه از متفاوت از چیزی که سیاستی که چه دده ارائه کرده چه میر مصطفی خان تالش ارائه کرده در قبال ایران و دولت قاجاریه اما و در جنگ دوم که نهایتا منتهی به امضای عهدنامه ترکمنچای بعد در لشکر ایران با عباس میرزا ولیعهد ایران کمکش کرده و در جنگ‌های هم شرکت داشته شد و پیروز بود. اما عهدنامه ترکمنچای بعد از اینکه ایرانی دوم جنگی کنی روسیه کو شکست کرده عباس میرزا و فتح علی شاه مجبور بینه با شرایط سنگینی صلح بکردن با روسیه از جمله واگذاری تمام مناطقی که روسون گتا جنگ دومی گو و تالش شمالی نی به هر طریق واگذار و به روسیه در سال 1828 عهدنامه امضا و تالش از تجزیه و متاسفانه تلاش هایی هم که صورت گرفته تا همین امروز تا همین الانش هم بنیه که به ایران آگرده چما بحثی به دو بخش تقسیم بگرم در واقع یک بخشیش اما که ایران چه تلاشی کرده شه برای هم که تالش به چه آگرده و در واقع کل قفقاز و بخش دوم هم که تالشون چه تلاشی برای کار کرده برای ایران دوباره آگرده به ایران چه تلاشایی کرده شونه که سوال اصلیه چما بحث من شما خدمت شما که اول از ایران شروع بگردم اما در تاریخ دوره قاجاریه برای اینکه به یک سری از حکومت به یک اعتباری دست پیدا بگردن یکی از اهداف همیشگی شوشون تسلط دوباره به قفقاز بود و از جمله به تالش شمالی که چون تابع قفقاز
به نوعی شامل هم داستان بود. شما خدمت عرض بکردم که ناصرالدین شاه قاجار یک تلاش های خیلی محدودی انجام دوشه برای این کار. در زمان سفارت دالگورکی در ایران یک عهدنامه به یک پیمان دوستانه بین روسیه و ایران دوسیه که علیه عثمانی جنگ بکن. میرزا آقاخان نوری صدر اعظم ناصرالدین شاه قاجارش با استدلال که اما اگر بشایم با روسیه متحد به، با انگلستان متحد به و چما سرزمین های از دست رفته از در قفقاز ویگرم اون به نفع شما و اعتبار شماشنی بیشتر حفظ کرده. به هم دلیل شاه قبول کرده و اما خب در حد کلام و صحبت بیشتر نبه و عملا تلاشی صورت نگیرد برای این داستان. اما تلاش جدیتر در تاریخ معاصر تقریبا از 100 سال گذشته به طرف، یعنی 100 سال از جنگ جهانی اول به انور ایرانی سری تلاش‌های سیاسی انجام دو برای این کار، اما خب موفقیت‌آمیز نبود. از جمله دولت میرزا حسن وثوق‌الدوله در سال 1919 در واقع وزیر امور خارجه وقت آقای نصرت‌الدوله فیروز با انگلیسیون یک مذاکره انجام داشته که نافرجام و مورد قبول واقعا نبود و عملا اتفاق صورت نگرفت. اما در زمانی است که دولت شوروی روی کار اومد و انقلاب اکتبر اتفاق در روسیه و خیلی از امتیازات استعماری که به ایران تحمیلشون کرده لغو آورد. ایرانیانی دنبال این مسئله گردین که قفقاز به ایران آگرده که متاسفانه حالا با یک سری پیگیری‌های جزئی که کردشونه هم به نتیجه اینا رسیدن. در حاشیه کنفرانس صلح ورسای در پاریس محمد علی فروغی نماینده ایران که البته در کشور ایران بسیار شخصیت معروف و از نظر سیاسی و ادبی جایگاه بالایی داره در کنفرانس شرکت کرده شد. اما در اون کنفرانس کلا نماینده ایران و ایران چون دعوت و نیابه اون کنفرانس ایران نداشتن و طبیعیه که حتی در حاشیه نشست هم به نتیجه ما رسید. اما در اون حاشیه محمد علی فروغی با نماینده محمد امین رسولزاده بنیانگذار و رهبر حزب مساوات از جمهوری آذربایجان یک صحبتی داشته شد و برای استرداد تالش یک درخواست کرده شد. اما چون تالش کماکان یک بخش مهمی از جمهوری آذربایجان محسوب بود، با اون درخواست قطعا و طبیعتا موافقت نبود و محمد علی فروغی مأموریت جشن و هم درخواستی که داشته شد به مشکل برده شد و موفقیت آمیز نبود. تالشون اشتم برای الحاق به ایران چندین بار تلاش کردن. اولین تلاش هایی که تالشون انجام داد دقیقا از زمانی است که تالش از ایران جدا و در بعد از عهدنامه گلستان تالش هم جزء مناطق جدا شده از ایران محسوب بود و میرحسن خان تالش حاکم منطقه به سمت ایران گرایش پیدا کرده و در جنگ دوم تلاش‌های زیادی صورت داشت که ایران دوباره تالش به ایران آگرده. اما بعد از عهدنامه ترکمانچای همچون اتفاقی ندلکه و تلاش‌های میرحسن خان به نتیجه نرسید و تا آنکه در سال 1245 خان تالش در تهران به مرگ مشکوکی مرد. بعد از کم و بیش خب منابع زیاد یاری نکرده، منابع تالش شمالی کمتر در دسترس چمایه که بشایم درباره تلاش‌های تالش برای الحاق به ایران صحبت کرده. اما بعد از عهدنامه ترکمانچای تالشون منابع متونی که نویسین بیشتر به فارسی مثلا اخبارنامه و جواهرنامه لنگران آثار معروفی هستند که بعد از عهدنامه ترکمانچای در تالش نویسیه به نوع تالشون در واقع می نوشته که اون نشون ده که حداقل پیوند فرهنگی تا مدت‌ها بین تالش و ایران در جریان اسا و بعد از که کم کم اون پیوند فرهنگی ضعیف آورد. اما اون نکته شما خدمت عرض بکردم که پس از انقلاب اکتبر 1917 یک جمهوری در
لنکران تشکیل و جمهوری شوروی مقام که هرچند رهبران چشن باز کمتر تمایل دارین به ایران، اما روابط چاوشون با جریان‌های داخل ایران بسیار مهمه. نهضت جنگل که به رهبری میرزا کوچکخان و حسنخان عالیانی در کوههای تالش برپا به ارتباط تنگاتنگی با کمیته لنکران داریم و سفر میرزا و همکاری چشن با جمهوری شوروی موقع نتیجه ای نداشته. به زودی جنگ دلکه و مساواتچیه در واقع اوهی که حزبی که در آذربایجان حکومت داری تا فائق بینه، پیروز بینه و نتیجه مطلوبی نداشته. سال 1993 تالش موفق بینم به مدت کوتاهی یک جمهوری خودمختاری تأسیس بکنم که البته امنی با حیله و نیرنگ حیدر علیف رئیس جمهور آذربایجان به شکست منتهی و اما هدف و برنامه‌ای که جمهوری داری از جمله ما که تحقق اهداف مردم سالاری به اضافه این که مبارزه با پانترکیسم به شکلی که کسانی مثل حیدر علیف و همین الان الهام علیف مدافع چینن، به اضافه این که تأکید روی هویت قومی اشتنا. یکی از مهمترین اهداف جوانشان هم الحاق و در واقع گرایش به سمت ایران ها که باز اون مسئله اهمیت چشنی زیاده کرد. یعنی یک جوابی حساب سوال چمه که تالشون چه کرده برای هم که دوباره به ایران آگردن هم نشون ده که بعد از حدود 200 سال و تقریبا 2 قرن تالشه همچنان خان آگردن به سمت ایران، اما موانع سیاسی مانع از تحقق هدف تاریخی بود. بعد از شکست جمهوری تالش مقام به وسیله حیدر علیف و تبعید سران چشن به کشورهای مختلف، دولت در تبعید تالش شکل شد که یکی از اهداف چشن علاوه بر اون که حفظ میراث فرهنگی تالش شمالی گرایش به ایران هم است. اخیراً هم آقای بوریس تالشنسکی رئیس جمهور دولت در تبعید تالش به ایران سفر کرده شد و در همایشی که شرکت کرده شد یکی از تاکیدات چشن هم و همگرایی با ایران یکی از اهداف چشن و همچنان هم تالش شمالی به آن مسئله معتقده و برای رسیدن به آن هدف تلاش کرد. علاوه بر آن باید اما توجه بدارم که تالش شمالی با ایران همگرایی فرهنگی طولانی داره و البته از نظر مذهبی و ریشه های مشترک تاریخی بسیار به یندی نزدیکی نه و تا کمتر از 1 قرن پیش هم حتی تالش شمالی جزئی از ایران محسوب بی که به وسیله ناکارآمدی دولت قاجار اتفاقات دیگری که دلکه از ایران جدا و تا همین امروز هم خواهان الحاق به ایران. تشکر کردم از عوامل محترم تلویزیون تالش اینترنشنال که وقتشون در اختیار شمون و همگله شما به خدا سپارم. و تشکر کردمون میسان فریدیکو عزیز تماشا کن و تشکر کردمون که تو به لحظه دمه همراه بند دعوت کردمون که به هفته پروگرامی وجنیه و باخشیان دیه بکنن. در قرارداد گلستان حدود 15 استان ایران جدا شد که الان همین جمهوری باکوه. من بهش میگم جمهوری باکو، از نظر جغرافی نمیتونم قبول کنم، حالا خوششون میاد یا بدشون بیاد. بنابراین 2 تا استان دیگه مونده بود، ایروان که الان پایتخت ارمنستانه و عرض شود که نخجوان. در جریان جنگ های بعدی که 13 سال بعد اینا به زور شروع کردن، این 2 تا رو هم جدا کردن. ما 17 تا استان از دست دادیم. بعضی از این استان ها مثل گیلان و مازندران بوده کنار دریای خزر، بسیار عالی. یعنی گنجی بود که دولت ایران هم به نظر من تقصیر نداشت، نمیتونست. یعنی واقعا فتلیشان بگن عیاش بوده، نمیدونم حرمسرا داشته، اینا نیست. عباس میرزا سل گرفت، مرض سرطان گرفت، اینقدر جنگید، در سن 48 سالگی مرد بیچاره.
خیلی شجاعت کرد و انگلیس و فرانسه ما رو سر کار گذاشتن. شما همراهتی کو و تشکر کردمون. شما نیاز بردن به یال خدا حافظ. زمینم تو را بهارانی دگر بود، زخم سینه تو را ای ایران بارانی دگر بود. وطن پاره تن، وطن هستی من. زمینم تو را یارانی دگر بود، همچارش تو را دلیرانی دگر بود. تا به اوج آزادی پر کشد سیمرغ ایران من تو را، ایران من تو را آسمانی دگر نبود. به زیر تیغ مغول، به قرن تازی و خنجر که جوی خون زد سر، به قرن تازی و خنجر که جوی خون زد سر. به روز کشتن بابک که چشم من شد تر، همیشه نام تو ایران گرد زبانم بود، همیشه خاطر پاکت مونس جانم بود.